بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون را با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا اینکه در برنامه‌های بعدی ما به اون سوالات بپردازیم. با توفیق و عنایت الهی اولین سوالی بود که برنامه را باش آغاز خواهیم کرد اینه که برادر میپرسند کسی که راننده باشه و در مسیرهای طولانی بخواد سفر کنه آیا میتونه، یعنی مسافر ببره، مسافر کشی داره میکنه، آیا میتونه نماز قصر یا جمع بخونه؟ اگر جواب بدید ممنون میشم. بعد سوالشون مشخص معینه اینکه رانندگانی که مسیر طولانی را دارن طی میکنند، البته وقتی که گفتیم مسیر طولانی مثلا یعنی اینکه از شهری به شهر دیگه دارن میرن، نه اینکه حالا در خود شهر مسیرهای شاید 150 کیلومتر و 200 کیلومتر بخوان برن، یعنی از صبح ساعت 8 یا ساعت 7 که شروع به کار کردن تا برگردن منزل شاید حالا کل حال 200 کیلومتر هم حالا پیموده باشن، شاید هم بیشتر. این مورد بحث ما نیست، زیرا که اینها شامل بحث ما نخواهند شد. اینا کسانی هستند که مقیم هستند، در شهر هستند، طبیعی است که نمازشون کامل و به هر حال در وقت بایستی بخونن. اما بحثمون، سوالمون اینه که افرادهایی که مسافر کشی دارن میکنن و نقل عام دارن، حالا از شهری به شهر دیگه که شاید کیلومترها مسافت داشته باشه، آیا اینها مسافر به حساب میان؟ میگیم که حکم مسافر رو دارن که خود افرادهای به هر حال کاری دارن در شهر دیگه، در کشور دیگه و دنبال کار و اهداف و برنامه هستن. اینها فقط دارن به هر حال وسیله هستن که به واسطه اینها اونها به اهدافشون میرسن. آیا اینها هم میتونن نمازشون رو قصر کنند یا نه؟ طبعا خداوند عزوجل در قرآن میفرماید که و اذا ضربتم في الارض فليس عليكم جناح ان تقصروا من الصلاه. اگر شما به هر حال مسافتی رو طی کردین و در راه افتادین در زمین، گناهی ندارین که نمازتون رو کوتاه بخونید. کوتاه خوندن نماز یعنی نمازهای 4 رکعتی رو 2 رکعت خوندن، فقط همین است. و نماز صبح که 2 رکعته همون 2 رکعت، نماز مغرب که 3 رکعت است همون 3 رکعت هست. و یک امتیاز دیگری هم که برای مسافر در نظر گرفته شده، شریعت این رو براشون آسان گرفته، این که میتونن نماز 2 وقت رو در یک وقت بخونند. مثلا نماز عصر و ظهر را در یک از این وقتها، چه در وقت ظهر باشه چه در وقت عصر باشه، و همچنین نماز عشاء و مغرب و عشاء همچنین در یکی از این 2 اوقات میتونن به صورت جمع بخونند، یعنی 3 رکعت مغرب 2 رکعت نماز عشاء. این امتیازاتی است که حالا یا رخصتی است که شریعت به من و شما داده، به مکلف داده، تا اینکه هم بتونه به کارش برسه و همچی عبادت رو انجام داده باشه. طبعا شروط خاص خودش داره مسافر، این که خب سفرش سفر مباح باشه، شرعی باشه، به هر حال حالا برای گشت و گذار و زیارت و کارهای تجاری و اینا که باشه، همه اینها میتونن یک عذر به حساب بیان که انسان نمازشو قصر یا جمع بخونه. و همچنین بالای حالا 85 کیلومتر رو در نظر گرفتن، تحدید نیست آخه، 80 کیلومتر 90 کیلومتر هرچی باشه، به هر حال اینها سفری که شما به اون رو به عنوان یک سفر قلمداد کنید، میتونید بگیم نمازاتون رو چیکار کنید؟ قصر بخونید. حالا به هر حال از مسئله دور نشیم، این به عنوان مقدمات هست، معلومات، اضافه معلومات. اما راننده‌ای که حالا راننده تاکسی باشه، وسیله سفر هرچی میخواد باشه، اینجاست که ایشون هم میتونن بخونن یا نه. بگیم که بنا به آیه‌ای که تلاوت شد و در بر گرفتن شمول هر کسی که در سفر هست و سفر رو به هر حال شروع کنه، میتونه این کار رو بکنه. هرچند بعضی از فقها گفتن که ایشون
این براشون سفر به حساب نمیاد، این کارش هست، کار هر روزش هست. طبیعی است که حالا میبایستی نمازش درست بخونه، کامل بخونه، اما جمهور بگیم که بر این هستن و از معاصرین که ایشون به هر حال مسافر به حساب میان، یعنی در حکم یک مسافر هستن، همون کارهایی را میکنه که حالا اون رو کرده. ببینید اگر ایشون نباشن اون فرد هم نمیتونه به کارش برسه. اگر قرار شده که اون نماز قصرش بخونه، این تمام بخونه و مسافر منتظر این آقا باشه، خود دیگه کاری نکردیم. اینجاست که اجازه دارن که اونها هم نماز قصر بخونن و همچنین اگر لازم باشه جمع بخونن. پس این مسموح هست براشون و هیچ نهی درش وجود نداره. پس میتونن اینها هم نمازشون رو همانند مسافر که همراهشون هست نمازشون چیکار کنن؟ قصر بخونن. حالا بد نیست که بازم یک معلومات اضافی داده باشیم. افرادی که به اون شهر مقصد برسن، در شهری که حالا قصد کردن که بعد از اون برگردن بعد از انجام کارشون و پایان یافتن حالا برنامه‌ای که دارن اونجا، اگر بخوان بمونن تا چند روز میتونن قصر بخونن. به هر حال تا زمانی که کارشون مشخص نیست و امروز و فردا داره میشه، اینها میتونن ادامه بدن، میتونن نماز قصرشون رو بخونن اگر لازم باشه. اما اگر بتونن وقت داشته باشن که کامل بخونن، خب اولاتر همونه، زیرا که این اجازه هست، این رخصت هست. یعنی هنگام اضطرار، هنگامی که به هر حال انسان بخواد از رخصت استفاده کنه میتونه، اما کاملش اون افضل تره و اون بهتره، همچنان که این ترجیح داده شده و علما این رو ترجیح دادن. و این اگر سفرش طبعا معین هست که به عنوان مثال در فلان تاریخ یا در طول 2 روز حتما کارش پایان خواهد یافت و میتونه برگرده، بازم این میتونه در این ایام کمتر از 5 روز چیکار کنه؟ 4 روز یا 5 روز غیر از روز آمدن و سفر کردن، بازم میتونه که اون ایام کلا چیکار کنه؟ قصر بخونه و یا جمع بخونه. اما اگر سفرش محدد هست که ایشون برای زیارت رفتن، بلیطش هم اوکی شده، اما برای 10 روزه، حالا دیگه علما گفتن اینجا اصل دیگه اینه که برگردیم به کامل خوندن عبادات، نماز و انجام دادن عبادات. اینجا دیگه شما مقیم به حساب میایید و شما نمازتون رو میبایستی چیکار کنید؟ کامل بخونید. این هم حالا مطالب اضافی بر اون چیزی که مطرح شده بود تا اینکه انشاءالله مورد استفاده قرار بگیره و گرفته شده باشه. والله اعلم. برمیگردیم به سوال بعدی ما، اینکه گاهی غذای اضافی میاد یا کنارهای نان که شاید ناپخته باشه و نتوانیم خورد، آیا اگر این اون چیزی که حالا نمیشه استفاده کرد اگر در زباله اینا بذاریم یا بندازیم گناه داریم؟ ببینید شما فرمودید که حالا در زباله‌دان، محلی که زباله هست و حالا بگیم اشیاء اضافی غیر محترم انسان در اون قرار میده، در اون میندازه و سزاوار هست که اون چیزی که نعمت به حساب میاد طبعا نعمتی است که شما از اون تغذیه میکنید و این رو طبعا با احترام باش برخورد کرد و باش میبایستی به هر حال اون رو محترمانه به جایی گذاشت. ببینید باید راه چاره رو پیدا کرد، اینکه تا اینکه به هر حال با مخلوط شدن با نجاست و انجاس و چیزهای قاذورات مخلوط نشه. و ببینید این نعمت الهی است و شکر نعمت اینه که ما اون رو قدردانی کنیم، اون رو به هر حال محترم بشماریم. این یک نوع شکر نعمت هست. و همچنین اگر قرار شده ما اون چیزی که حالا نمیگیم من باب اسراف هست، بلکه بگیم حالا همچنان که برادرمون فرمودند کنارهای نان که شاید پخته نباشه یا حالا اون چیزی که چیز بسیط یا خیلی کمی که اضافی مونده ما چه کارش کنیم؟ این بهتره که انسان اون رو به هر حال اگر حیوانی هست میتونه برای حیوان به هر حال بذاره، به حیوان بده تا اونها ازش تغذیه کنن. میتونن به حال پرندگانی هستن در منزل، کسی خیلی افرادها دارن این، یا اینکه اون رو میشه جمع کرد، همون کنارهای اون رو جمع آوری کرد تا اینکه مقداری که حالا قابل ملحوظی باشه میتونیم به افرادهایی که حالا حیوانات دارن صرف میکنن
بهشون داد. یا اینکه اگر غذای کامل باشه انسان میتونه این رو که بتونه استفاده کنه، خب میتونه بذاره برای، حالا اگر نهار باشه برای مغربش، برای شامش ازش استفاده کنه. امروزا که وسایل الحمدلله حفاظت کننده وجود داره در همه جا و در دسترس همه هست. و یا اینکه به هر حال اگر شایان این باشه که انسان اون رو به کسی بده، خب میتونه انفاق کنه به کسی دیگه بده. به هر حال احترام مال چیه؟ واجب هست. خب اینجاست که رسول الله صلی الله علیه و سلم طبعا میفرماید که در حدیثی است که خداوند از چند چیز بدش میاد. خب قیل و قال، اضاعة المال و کثرت السؤال، یعنی زیاد به هر حال صحبت کردن یا زیاد پرسش کردن که حالا منجر به شاید سوالات حالا بعد، یا اینکه خب به هر حال سال پشت سال واقع میشه و اون چیزی که نامشروع یا ممنوع هست انسان واردش بشه، یا به هر حال واسه غیبت و دروغگو همچون چیزهایی بشه. این طبعا کثرت کلام خودش مذموم هست. و همچنین اضاعة المال، یعنی مال را ضایع کردن. یعنی ببین وقتی شما 2 نفر هستین، شما بخواید غذا برای 3 نفر بپزین، خب و طبیعی است که در صورتی که شریعت قناعت به خرج داده، فرموده که غذای 2 نفر برای 3 نفر، غذای 1 نفر برای 2 نفر کافی است. یعنی که انسان همیشه میبایستی چیکار کنه؟ قناعت رو به خرج بده، صرف جویی کنه در این کارها، حتی در این مسائل در پخت و پز. و اینجاست که این من باب اضاعة المال هست که انسان بخواد این رو در زباله بندازه، یعنی غذاش رو اینقدر بپزه که خودش هم ندونه اندازش چقدر هست که اضافه بیاد براش. اینجاست که این کار صحیح نیست و درست نیست و بهتره که انسان همچنان که خدمتتون عرض شد اون چیزی که اضافه اومده از غذاها نگه داره برای حیواناتی که دارن، یا برای اگر قابل خوردن هست برای خودشون بذارن، نفقه کنن، هر چیزی هست. اما اینکه بخوان با زباله مخلوط کنن شاید کار جالبی نباشه. والله اعلم. سوال بعدی ما این که برادر میفرمایند که در شهر زندگی میکنیم که مسجد وجود نداره، اگر با زن و فرزندانم نماز جماعت بخوانم این بهتره یا اینکه تنهایی بخونم؟ خب طبیعی است که نماز جماعت در حال افضلتر هست از نماز فرد به 27 درجه، چنانچه در حدیث اومده. اما طبعا نماز مقصود از این نمازی است که در مساجد خونده میشه. یعنی اینکه من و شما در منزل باشیم بخوایم با زن و فرزندانمون نماز جماعتی بخونیم، در صورتی که مسجد هم کنارمون باشه، طبیعی است که این نماز همون نماز نیست که در احادیث بهش اشاره شده که 27 برابر ارزشش بیشتره از نماز تک خوندن. حالا میگیم که این نماز جماعت در منزل خوندن طبعا از نماز تکی خوندن بیشتره، اولاتره، اما به اون نمازی که در مسجد خونده میشه با اون مقایسه نمیشه کرد، با اون برابری نمیتونه داشته باشه نکنه. و اینجاست که این میبایستی یکم تأمل کرد. ظاهرا ما یه میان برنامه بداریم، بعد از میان برنامه انشالله مسئله رو دنبال خواهیم کرد. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود، نماز تک خوندن یا نماز جماعت خوندن در منزل. شاید بگیم که حالا ما سوال رو به 2 قسم تقسیم میکنیم. نمازهای فرد که در منزل بخونه، تنها بخونه، با خانواده‌اش بخونه، این بهتره، یا طبعا نمازهایی که جماعت برقرار میشه در منزل و در مسجد کدوم اولاتره و آیا این با اون برابری داره یا نه؟ چنانچه ثابت شد علی کل حال در حدیثی است که رسول الله صلی الله علیه و سلم می‌فرماید که من سمع النداء فلم یأته فلا صلاة له الا من عذر، او کما قال صلی الله علیه و سلم، کسی که صدای اذان رو بشنوه و وارد و نره مسجد جماعت، این نمازش دیگه نمازی نداره، مگر کسی که معذور باشه، بیماری داره نمیتونه بده، حالا یک علتی وجود داره که نمیتونه حضور پیدا کنه در مسجد.
اینجاست که حالا این شخص معذور به حساب میاد و میتونه در خانه هم نماز بخونه و الا نماز خیلی از علما و مذاهب‌های اسلامی بر این هستند که نماز جماعت در مسجد واجب هست و انسان میبایستی حضور پیدا کنه و اون ثوابی که 27 برابر هست برای نماز جماعتی است که در مسجد برگزار میشه و بازم که حالا بخوایم که یک تنبیهی داشته باشیم، این که خیلی از افراد فکر میکنن که نماز جماعت در مسجد خوندن حالا هر زمانی باشه، جماعت دوم باشه یا سوم باشه، همون اجر و ثواب براش نوشته میشه. یعنی میشینه در منزل حالا مشغول تلویزیون و فیلم و برنامه و اخبار و چیزهای دیگه هست و اذان داده و اقامه شده و به هر حال فکر میکنه که میتونه نماز جماعتشو برسه یا نماز جماعت دوم رو برپا کنه. این برادر من بگیم که این شامل حدیث نخواهد شد مطمئناً و اون ثوابی که مخصص هست برای نماز جماعت همون گروه اول هستن که نماز میخونن، اما گروه دوم به هر حال اون ارزش که جماعت اول داشته نخواهد داشت. حالا ما حکم نمیکنیم که اون ثواب کمتر هست یا بیشتر هست، یعنی نماز شما در نسبت به نماز تکی خوندنتون، حالا اما مطمئناً گروه اول، قیام اول، نماز اولی که خونده میشه اون شامل حدیث هست و اون 27 برابر هست با سایر نمازهایی که برپا میشه. امیدوارم که خداوند به هر حال توفیق بده به همه که حریص باشیم نمازمون با جماعت و در منزل نه بلکه در مسجد و در گروه اول بخونیم. برمیگردیم بازم به سوال برادرمون که ایشون فرمودن در اونجا که زندگی میکنن مسجد وجود نداره. پس از این از بحث ما طبعا حالا خارج خواهد بود. طبعا اینجا میگیم که همون نمازی که ایشون برقرار میکنن برپا میکنن در منزلشون یا در بین دوستان همسایه‌هاشون با هم نماز جماعت میخونن، امید هست که همون شامل حدیث بشه براشون و ثوابی که در مساجد در نظر گرفته شده براشون در نظر گرفته بشه و براشون ارزش پیدا کنه و طبیعی است که اینجا نماز جماعتش خوندن افضلتر هست از نماز تکی خوندن و بلا شک اون براش منطبق پیدا میکنه و سزاوار هست که طبعا نمازهای جماعت بخونن و اگر حالا خانواده هایی هستن با هم نزدیک هستن با هم دیگه زندگی میکنن که حالا سعی کنن یک مسجدی رو به هر حال محلی رو مخصص بگردونن برای به عنوان مسجد برای نماز خوندن تا اینکه یک شعار اسلام احیا بشه. ناگفته نماند که احیا کردن یک شعار عزت دادن به اسلام هست و این خودش فخری است که نصیب هر کس نخواهد شد. زیاد به هر حال طول نکنیم، امیدوارم که جواب برادرمون داده باشیم. برادری پرسیدن که اگر خانمی خلع کرده باشه آیا میتونه با همون شوهرش ازدواج کنه، مجددا ازدواج کنه؟ بله. خب یه بحثی است که میدونید که در انفصال بین زوجین حالا بین فقها دو اصطلاح وجود داره. یه اصطلاحی است بگیم که حالا معمولا همه ازش مطلعند، میدونن، شنیدن و همون لفظ طلاق هست یا همون بحث طلاق هست که طلاق بر عهده مرد هست بنا به حالا مسئولیتی که بهش واگذار شده به هر حال تأمین معیشت و نفقه و به هر حال مهر و مسائل دیگه علی کل حال این بهش واگذار شده و این برای اینکه خب مسئولیتش بیشتر هست، فردا برای ازدواج مخارجش بیشتر هست، اینجاست که شاید سریع تصمیم نگیره. به هر حال طلاق وجود داره که در دست مرد هست و این احکامی به اون مرتبط هست و به اون تعلق میگیره از قبیل حالا تعدد و یعنی 2 طلاق و 3 طلاق بودن و در اول دوم رجعی بودن و یعنی زمان داشتن تا اینکه مرد به خودش بیاد و خودش فکر کنه آیا ادامه بده بر اون تصمیمی که گرفته، مثلا فراق یا اینکه برگردونه
به هر حال مدتی براش قرار داده شده، در زمانی است که میتونه تا در این زمان این تصمیم قطعی خودش رو بگیره و الا دیگه هر چیزی از دستش خارج شده و تصمیم برای او چیزی باقی نخواهد موند که بخواد این کارو بکنه. اگر از اون مدت بگذره و همچنین به هر حال اگر برای بار سوم باشه اصلا نمیتونه بیشتر با اون زن ازدواج کنه مگر اینکه باز اون خانم ازدواج کنه و طلاق بگیره یا شوهرش فوت کنه بعدها بخواد با این مرد آقا ازدواج کنه. ببینید یعنی خود طلاق مسائل هایی داره که به اون مرتبط هست و احکام خاص خودشو داره. اما خلع اصطلاح دوم هست که این میتونه طبعا از جانب زن هست، پیشنهاد هست از جانب زن که حالا زن زمانی که بدونه نمیتونه با این آقا به هر علتی، حالا به هر حال تفاوت بگیم علمی هست، اخلاقی هست و هر چیزی میخواد باشه، زن به هر حال نمیتونه با این آقا زندگی کنه، با این آقا معیشت کنه. مرد هم راضی نیست که طلاقش بده، شاید مرد برعکس خانم خیلی دوستش داشته باشه. خب اینجاست که نمیتونه به هر حال این مسئله فراق پیش بیاد براش، اینجاست تحمل اینم نداره شاید مرد. اینجا که زن پیشنهاد میده که خب به هر حال من اینو بهت میدم یا اینقدر بهت میدم یا این مهر بهت میبخشم، این مهر بهت برمیگردونم و یا شاید هم اضافیش، تا اینکه مرد چیکار کنه صلاح ببینه که راضی بده که خب حالا دیگه از هم دیگه جدا بشن. حالا این بین فقها طبعا این بگن که آیا این تصمیم میشه فسخ یک عقد و نکاح، عقد نکاحی که بوده یا اینکه یک طلاق به حساب میاد. حالا باش کاری نداریم، بگیم که سوال اینه که آیا این زن میتونه بعد با این آقا ازدواج کنه؟ بعد فکر کنید که بعد از 3 ماه 4 ماه 5 ماه 6 ماه به هر حال زن ازدواج نکرد، مردم موند، به هر حال زن گفت که حالا برمیگردیم، بچه‌ای هم شاید داشته باشن، تصمیم گیری که برگرده. آیا میتونه برگرده یا نه؟ اونایی که فقهایی که رأیشون بر این هست من جمله حنابلة رحمهم الله و معاصرین که خلع طلاق نیست. آخه مرد تصمیم نگرفته که این زن طلاق بده و شرعاً ازش جدا بشه، بلکه خانم رضایت اون آقا رو به دست آورده تا این آقا چیکار کنه؟ عقدی که بسته شده فسخ بشه. یعنی تصمیم طلاقی نبوده، طلاقی نیست، اصلا طلاق هم به حساب نمیاد گفتن. پس اگر طلاق نبوده اون آثاری که بر طلاق مترتب میشه در اینجا جا نمیگیره. پس نمیگیم که حالا حتما اگر برای بار سومش هم باشه حالا دیگه باید بره با کسی دیگه ازدواج کنه یا نکنه، از این مسائل نه، میتونه برگرده و میتونه عقد کنن، یعنی بره عقد و مهر و همه چیز معین بشه و تمام برمیگردن به سر زندگی خودشون. پس میتونه برگرده. اما اگر بگیم طلاق هست، طبعا شرح و تفصیل زیادتره. اگر اون طلاق قبلا گرفته، 1 طلاق و 2 طلاق بهش دادن، الان برای بار سوم بوده که طلاق بهش نداده، خلع کرده، خب مثل مذهب شافعی میگین که این طلاق هست، پس نمیتونه برگردونه، نمیتونه بهش برگرده تا اینکه زن همانند طلاق سوم بر ازدواج کنه. اما اونایی که میگن این طلاق نیست، فسخ هست، دیگه طلاق به حساب نمیاد، پس میتونه باش ازدواج کنه، یعنی بنا به همون طلاقایی که باقی مونده 1 طلاق براش هست و فرصت داره که به هر حال زندگی خودشونو به هر حال شروع کنند و موانع شرعی هم براشون وجود نداره. اما شرطش اینه که چیکار کنه؟ چون فسخ شده عقد، پس عقد جدید بایستی بخونن، درش رجعتی وجود نداره. خلع کردن دیگه چیزی در دست مرد وجود نداره که مرد بگه من حالا زمانش برام محدده. مثل طلاق، وقتی طلاق بده تا 3 به هر حال عادت ماهیانه یا پاکی چیکار کنه؟ زن عده داره، میگیم که مرد در این زمان میتونه تصمیم خودش رو بگیره در طلاق اول و دوم که اون رو برگردونه به سر زندگی خودش و با هم در کنار هم بخوان زندگی کنن. اما در خلع چنین چیزی وجود نداره و زمان که خلع شروع شد، خلع کرد، اتفاق کردن، مرد اتفاق کرد، قبول کرد اون چیزی که زن بهش میبخشه که اون رو طلاق بده، اون رو به هر حال جدایی انداخته بشه بین اون دو، حال دیگه زن آزاد هست و مرد حق رجعتی نداره. حالا بار اولش باشه یا بار دومش باشه، طلاق داده باشه قبل از اون یا نداده باشه، عموما حق رجعت از مرد گرفته شده، زیرا که زن است که طلب کرده و
انفاق چیزی داده، مالی رو داده که رضایت شوهر رو به دست بیاره. پس طبیعی است که این تضاد داره که بگیم مرد حق رجعت اینجا داره. نه خیر، چنین چیزی نیست و حق رجعتی هم در دست نداره. عده داره، طبعا عده خواهد داشت. عده خود برات رحم هست دیگه، میبایستی مطمئن بشیم که حالا این خانم حامل هست یا حامل نیست، اگرچه هم خودش شاید مطمئن باشه. اما عده اون طبعا جمهور فقها بر این است که همون عده طلاق هست، یعنی ثلاثه قروء بایستی باشه. اما اونهایی که گفتن فسخ هست گفتن یک عادت ماهیانه کافی است، هرچند دلیل قوی هم دارن و حدیث هست در اینجا که رسول الله صلی الله علیه و سلم تاکید به هر حال کسی که خلع کرده بود فرمودن که یک عادت ماهیانه صبر کن، بعد از عادت ماهیانه میتونید به هر حال ازدواج کنید. فاینجاست که پس عده قول قوی هست، البته اینکه یک عده یک طهر بیشتر نباشه. پس میگم که عدهش یکی هست و تمام شد و سلام. معنی نداره انشالله که حالا بخواد بیشتر بمونه یا اینکه 100%. اگر به اون عمل کنه بازم دلیل وجود داره، به این قول جمهور عمل کنه هم معنی نداره، بنا قیاس بر طلاق. به هر حال زیاد طولانی نکنیم در این مطلب. اگر بازم سوالی باشه از طریق تلفن و واتساپ میتونن که بازم سوال رو مطرح کنن که ما در اختیارشون باشیم و در خدمتشون باشیم. برادری پرسیدن که یکی از خویشاوندانمون شوهرش از دست داده و تنهاست و ایشون پرسیدن برای عده گرفتن، گفتن که میبایستی در همون منزلی باشین که زندگی میکردین با شوهرتون و شوهرت رو از دست دادین. حالا ایشون هم تنها هستن و به هر حال وحشت دارن، وحشت میکنن. آیا میتونن ایشون به منزل پدرشون یا برادرشون بروند و اونجا عده بگیرند یا نه؟ اگر خلاصه بگیم، اگر چنانچه شما فرمودید که واقعا نمیتونه به تنهایی به هر حال به سر ببره در اونجا، خب میترسه، افرادی هستن دیگه حالا وحشت میکنن، قبلا شوهرش در کنارش بوده الان دیگه نیستن، پس میتونه که این کار رو انجام بده. حال اگر بتونه اون رو علاج کنه به نحو دیگه فاولا و نعمه. چطوری؟ اینکه حالا یکی از فرزندان، یکی از برادران، یکی از خواهران، یک به هر حال دوستی، کسی رو بیاره پیش خودش و تا باش زندگی کنه و به هر حال یا شب در کنارش باشه. معمولا وحشت ها در شب هست، شاید در روز چندان مشکلی براش نباشه. پس میتونه شب رو با ایشون که فردی در کنارش باشه و حالا از محارم یا دختر یا به هر حال خانمی اینجاست که ایشون میتونن تا این ایام محدد چیه بگذره. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه برمیگردیم همین مطلب رو دنبال خواهیم کرد. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز و برادرانی که با ما هستین و برنامه رو دنبال میکنید. درباره شخصی که حالا در عده هست، خانمی که در عده هست، طبعا لا تخرجوهن من بیوتهن ولا یخرجن الا ان یاتین بفاحشه مبینه، او چنانچه خداوند در قرآن میفرماید که در این زمان کسی اون حق نداره اون رو از منزلش بیرون کنه و اینکه ایشون حق نداره از منزل خارج بشن، خصوصا در زنگامی که یعنی این موضوع در زمانی که در عده هست، حالا عده طلاق یا عده وفات. اینجاست که علما رأی دادن که لازمش هست، واجب هست شخص متوفی عنه این که کسی که شوهرش از دست داده در همون منزلی که زندگی میکرده در همونجا به سر ببره و عده‌اش که همون 4 ماه و 10 روز خواهد بود در همون منزل به سر ببره و بعد آزاد هست که به هر حال جای دیگه نقل کنه یا در محل خودش باشه یا در کنار برادر و پدر و دیگر. و اما اگر موانعی وجود داشته باشه، ببینید خونه ایجار هست، ایشون به هر حال شوهرش از دست داده، درآمدی نداره، صاحب ایجار میخواد ایجارشو میخواد یا اینکه اون رو داره تهدید میکنه، بلندش میکنه از جای خودش، به هر حال مشاکلاتی وجود داره که نمیتونه در اون خانه بمونه. خب این عذر به حساب میاد، مانعی نداره که حالا بره نقل کنه در جای دیگه. یا اینکه همین چنانچه که در سوال آمده بود
وحشت دارن، ترس دارن، بیم دارن، نمیتونه به تنهایی زندگی کنه و خب اگر بخواد زندگی کنه احتمال داره که به هر حال به خیلی از بیماری‌های روانی اینها مبتلا بشه دیگه. پس اینجاست که اجازه دادن که ایشون نقل کنه به جای دیگه و با در کنار برادر، پدر، مادر، کسان دیگه از محارم اونجا بخواد زندگی کنه و عده‌اش رو در اونجا بگذرونه. این مانع ایجاد نمیکنه. اما اگر بتونه این رو حل کنه به این صورت که خدمتتون عرض شد، اگر موانعی وجود نداشته باشه، موانع مالی نباشه، یعنی که اجار باشه، اینها میتونه حالا از برادری، خواهر، کسی نزدیکی که بیاد باش زندگی کنه یا اینکه با شبا باش بمونه در منزل تا اینکه این ایام محدد معذرت میخوام 14 اشهر و 10 رو بگذرونه و تمام کنه. اینجاست که میتونه اگر این نشه براش این کار کنه، میتونه چی کار کنه؟ میتونه بره خونه خویشاوندش. سوال بعدی ما میگه که اگر کسی پرنده شکار کنه و به هر حال در استخر بیفته و بمیره، آیا خوردنش حلال هست یا خیر؟ میدونید که شکار کردن خب و صید کردن حیوانات مباح هست برای انسان. حالا باز میگیم که اباحتش یا آزادگردانش از طرف اسلام یک نعمت است برای انسان که به هر حال حالا چه برای یک رفع نیازهای خودشون یا حتی برای گردش باشه یا هر چیزی بخواد باشه، به شرطی که از حد نیاز نگذره، یعنی به اسراف نکشه. اینطور نباشه که طرف فقط هوای اینو داشته باشه که بزنه و دیگه کاری به اون حیوان نداشته باشه، هر جا بره و هر جا تلف بشه و یعنی در اصل میخواد فقط نمایش بده که شکار میتونه شکار کنه از این مسائل، اما بر حسب نیاز و ضرورت این کار نمیکنه. خب طبعا این حرام هست و این جایز نیست. اما اینکه کسی نیاز داشته باشه و میخواد حالا امرار معیشت کنه باش یا گوشت فراهم کنه برای خودش و فرزندانش و اینها، میتونه شکار کنه و صید داشته باشه و این جایز است و یک نعمتی است میگیم که از جانب شریعت برای مکلفین. و این طبعا خب انسان میتونه حالا با وسایلی که وجود داره، حالا میتونه این از طریق حالا تفنگ باشه، یعنی تیراندازی باشه، از طریق به هر حال هر چیزی تندی تیزی که بخواد حیوان رو مجروح کنه، خون ازش بیاد که تا بتونه اون رو صید کنه، یا اینکه اون رو به تله اندازن، یا اینکه از طریق حیوانات بخون اون رو صید کنن. ببینید سگ‌های شکاری وجود داره، از طریق سگ‌های شکاری است، یا از طریق حالا پرندگانی که شکار میکنن برای بعضی از این حیوانات. همه اینها چی درست هست و در قرآن بهش اشاره شده و در سنت اومده و خداوند عزوجل در قرآن میفرماید که یسألونک ماذا احل لهم قل احل لكم الطیبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلموهن مما علمكم الله فكلوا مما امسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه. میفرمایند که سوال میشه از شما که چی چیزی برشون حلال هست. میفرمایند که هر غذای پاکی برای شما حلال هست و همچنین اون چیزی که صید بشه از طریق به هر حال سگانی که شما به اونها تعلیم دادین. اگر اونها براتون صید کنه، با بعد که صید کردن شما با نام خداوند بردن بر آن صید، شما میتونید اون رو چیکار کنید؟ بخورید. در سنت اومده که به هر حال از رسول الله صلی الله علیه و سلم سوال شد که یکی گفت که ما در سرزمین زندگی میکنیم که صید زیاد داره، من صید میکنم. خب اصید بقوسی او بکلب الذي ليس بمعلم او بکلب المعلم فبما يصلح لي. میگه که من بعضی موقع با تیر و کمان صید میکنم، بعضی موقع سگ دارم که اون رو یاد دادم، آموختم که صید کنه، برام صید میکنه، یا سگی همراهم است که اصلا یادش ندادم، اون رو آموزش ندادم برای اینکه بتونه صید کنه، یعنی تابع من نیست در اصل، فقط من حالا نشونش میدم خودش میره. کدوم اینها برای من درست هست، حلال هست که بخورم؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید اون چیزی که با قوست به هر حال انداختی بسم الله کن و بخور درست است. اون چیزی که با
حیوانی که اون رو تعلیم دادی، یعنی سگتون که اون رو تعلیم دادی، باز وقتی که گرفت اون رو بسم الله کن و بخور. اما سگی که تعلیم ندادی اگر برات صید کرد، اگر اون حیوانی که صید شده زنده باشه، شما اون رو ذبح کن، یعنی سرش رو شرعاً ذبح شرعی بشه، میتونید بخورید و الا نمیتونید بخورید. و اما پرنده ای که شما زده باشین و اون رو در آب به هر حال بیابین، یا اینکه از بالا پرت شه به پایین، شما برسید اونجا مرده باشه، این طبعا هر دو اینها چیه، خوردنش درست نیست و حلال نیست، زیرا که شما نمیدونید که آیا سبب قتلش آب شده، خفگی شده، یا اینکه وقتی شما زدید با خون رفتن و خون خارج شدن از بدنش به هر حال مرده و جان از دست داده. اگر که از طریق این باشه که آب به هر حال اون رو کشته باشه یا خفه شده باشه در آب، یا اینکه از بالا سقوط کرده باشه و مرده باشه، طبعا این در این گونه مسائل طبعا حلال نیست و صحیح نیست. اما اگر زنده باشه شما اون رو در بیارید از آب، ذبحش کنید، این مانعی نداره. اما اگر مرده باشه طبعا درست نیست. در چون که در سوالتون اومده بود که اگر مرده باشه و اون رو پیدا کنید، میگین که درست نیست، زیرا که شما نمیدونید حالا با آب خفه شده در آب، یا اینکه که واقعا به واسطه شما چیه اون رو در حال جانش از دست داده یا ذبح شده باشه. خب زیاد طولانی نکنیم، برمیگردیم به سوال بعدیمون که خواهری از مشکلاتش بیان کردن که فرمودن من مشکل دارم، دائما شوهرم قسم به طلاق میخوره و من رعایتش میکنم و بچه هم میگه که من 2 بچه هم دارم، اما با وجود که اون الان بچه هم میخواد، اما من در خفا یا در غفلت از ایشون دارو مصرف میکنم تا اینکه بچه دار نشم. آیا این کار من درست هست یا نه، یا اینکه گناه دارم یا نه؟ ببینید برادرم، خواهرم، فرزند طبعا حق شماست و حق شوهر هست و اینکه شما طرفین در بچه دار شدن مشترکین. این نعمتی است که به هر حال و بگیم که نور چشمی است برای طرفین، برای پدر و برای مادر، و معمولا در حالا برای زمان حمل و بچه دار شدن با هم اتفاق میکنن. خب برای اینکه حالت مادر رو رعایت بشه و همچنین فرزندی که دارن حالا شیر میخوره حالت اون رو بخوان رعایت کنند، همه اینها جایز هست و صحیح هست و درست هست. اما اینکه اگر شوهر فرزند بخواد، شما بخواد حالا مخفیانه ممانعت به خرج بدین با دارو یا با وسایل دیگه و بخواید ایشون رو از این نعمت محروم کنید، طبعا این کار صحیح و درستی نیست. و خب خوبه که انسان اگر فکر میکنید ایشون حالا خطایی دارن یا هی قسم میخورن یا اینکه اعصاب شما رو خراب بکنن با این کار، خب میتونید خیلی راحت باش صحبت کنید، بگین که به هر حال ارزش خانم و به هر حال مادر خانه خیلی بیشتر از این که انسان با یک کار کوچیکی بخواد قسم بخوره به طلاق و اینکه مرا وادار کنید که این کار کنم یا این کار انجام ندم. و این سزاوار نیست که حقا یعنی که مردان اینقدر به هر حال ارزش اون خانم و مادر فرزندانش رو کم کنه که با هر کار بسیط و کوچیکی رو بخواد بگه که من قسم یاد میکنم به طلاق همسرم، از این مسائل ها که اون رو کم جلوه بده و کار صحیح نیست. این یک نوع بی‌اعتنایی است یا بی اهمیتی است یا اینکه بگیم ارزش قائل نبودن هست نسبت به همسر که درش به هر حال سزاوار نیست که یک مردی که واقعا خب اگر اون زن اینقدر ارزش نداره، خب چطوری شما اجازه به خودت دادی که بری با این فرد ازدواج کنی مثلا؟ خب پس معناش اینه که حالا ارزش خودتون هم در این حد بیشتر نخواهد بود. پس سزاوار نیست که انسان این کار رو بکنه. اما خواهرم اگر ایشون
قسم بهتون دادن که بر خلاف میل ایشون تصمیم در به هر حال عدم انجاب نگیرید. یعنی چی؟ یعنی که بخواید مخالفت کنید در باردار شدن. اگر این قسم رو به داده، دیگه شما حق ندارید در خفا و در غیر از این بخواهید این کار رو بکنید، ممانعت به خرج بدین یا وسایل رو به کار ببرین یا داروهایی رو مصرف کنید که جلوگیری بشه از این، در صورت که ایشون در این امر معین به قسم دادن. یعنی ظاهرا میترسیدن از اینکه شما بخواید به هر حال این تصمیمی رو بگیرید و طبعا برای منع کردن شما از این جهت اون قسمیات کرده و برای اینکه شما رو باز بداره از این تصمیم. پس سزاوار نیست که شما این کار رو انجام میدید و اگر این کار کردید طبعا کفاره داره، میدونید که پس قسم هست و نبایستی شما قسمش رو اون رو قسم گیر کنید، بلکه سزاواره که اون رو مراعات حالش رو کنید. و اگر فکر میکنید که شاید زندگیتون رو براه نباشه، در صورتی که فرزند هم دارید، الان در بین شما هست 2 فرزند چنانچه که شما فرموده بودین، سزاواره که حالا یکم از خواستهاتون کم کنید یا ایشون از توقعاتشون کمتر کنن و اینکه سزاوار در کنار هم باشین بنا به حتی احترام فرزند. ببینید دوستی و محبت و اینها در بین خودتون ایجاد کنید، به وجود بیارید، اون ناراحتی ها رو کنار بذارین، به خاطر فرزندتون هم که باشه، به خاطر خودتون هم که باشه. همون محبت ها، دوست هایی که سبب شده بود با هم در کنار هم دیگه قرار بگیرید، همون رو احیا کنید. این سزاوار هست و این میبایست شما در پی این باشین خواهرم و نبایست کاری کنید که به هر حال اون ناراحت بشه. یعنی که شما ظاهرا به هر حال وقتمون به پایان رسیده و شما را به خدای بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدک، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك و اتوب الیک. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.